نام خالق هستی، باشگاه 5 صبحی ها، فصل 10، پارت 3. نویسنده رابین شارما، مترجم رضا اسکندری آذر، گوینده مریم سادات جمشیدی. کارآفرین پرسید و به این ترتیب وقتی صحبت به زمینه دوم تمرکز افراد تاریخ ساز، یعنی رهایی از عوامل حواس پرتی میرسه، گمونم به خاطر این ترسه که ما هرچه عامل انحراف ذهنی هست رو با آغوش باز میپذیریم تا حتی شده برای 1 دقیقه احساس بهتری داشته باشیم. نه، میلیاردر تایید کرد عین حقیقته و همینطور برای فرار از ناراحتی که نزدیک شدن به نبوغ ذاتیمون میشه. این قسمت واقعا خیلی برام مهمه. هنرمند نمیتوانست هیجانش رو مخفی کنه. شما همین الان برامون توضیح دادید که چرا مردم ما اینقدر به عوامل حواس پرتی اعتیاد دارن و اینکه چرا توده مردم هیچ وقت عظمت واقعیشون رو تجربه نمی کنن و گمونم به همین دلیله که افراد خلاق و بهره‌ور سلحشوران واقعی جامعه ما محسوب میشن. ما نه تنها باید توهین‌های افراد منفی باف و حملات منتقدانه‌ای رو که هنرمون رو درک نمی‌کنن تحمل کنیم، بلکه باید شهامتش رو داشته باشیم که زنگ‌های هشدار مغز باستانیمون رو که ملتمسانه ازمون میخواد برای رسیدن به عظمت اقدامی نکنیم نادیده بگیریم. میلیاردر شادمانه گفت چقدر شاعرانه گفتی دوست من و دوباره همان رقص مختصرش را اجرا کرد. خانم خدمتکاری که سرگرم جارو کشیدن ایوان بود فقط سر به طرفان جنباند. دولتمند گفت خیلی شجاعت میخواد که وحشت ناشی از رشد شخصی و حرفه‌ای رو از درون حس کنید و با این وجود به مسیر ادامه بدید. حتی وقتی فکر می کنید الانه که بمیرید، اما برای تبدیل شدن به اسطوره باید در زمانی که می ترسید راه رو ادامه بدید. شما رفقا خلق کننده شاهکارهای بزرگی و تمام خلق کننده ها به طور مستمر و هر روز در حال پس زدن ترس هاشونن تا به سطوح بالای دلاوری، اثرگذاری و آزادی فردی برسن. و پاداش فوق‌العاده‌ای که با ابراز نقاط قوت و موهبت هاتون دریافت میکنید. فقط محدود به نتیجه تلاش های قهرمانانتون نمیشه. پاداش اصلی شخصیت جدیدیه که به واسطه قدم گذاشتن در آتش ترس و تحمل حرم امتحانهای لازم در مسیر تعالی برای خودتون میسازید. اون وقت خودتون رو بهتر میشناسید، توانایی هاتون رو واضحتر میبینید، اعتماد به نفستون بالاتر میره، کمتر به جلب رضایت جماعت احساس نیاز میکنید و شروع میکنید به زیستن یک زندگی اصیل، نه اون زندگی پلاستیکی که توسط دنیایی تولید شده که چشم نداره آزادی شما رو ببینه. میلیاردر جرعه‌ای از بطری آبش خورد و بعد توضیح داد اهمیت رهایی از قفل مرگ فناوری دیجیتال و انحرافات سایبری رو از سر گرفت و اینجاست که جادوی عضویت در باشگاه 5 صبحی ها برای شما به کار میافته. یکی از روش‌هایی که مردان و زنان بزرگ دنیا از طریقش از سردرگمی حذر می‌کردند، گنجاندن آرامش و سکوت در بخش ابتدایی روزشون بود. این برنامه زیبا وقت لازم رو در اختیارشون قرار میداد تا از سردرگمی رها بشن، از خود زندگی لذت ببرن، باتری های خلاقشون رو از نو پر کنن، خود متعالیشون رو رشد بدن، موهبت هاشون رو بشمارن و فضایل و ارزش هایی رو که زندگیشون رو روی اونها بنا کرده بودن ریشه دار در کنن.
بسیاری از افرادی که مایه ترقی تمدن ما شدند در عادت سحرخیزی با هم وجه اشتراک داشتند. کارآفرین پرسید ممکنه چند نفرشون رو اسم ببرید؟ میلیاردر جواب داد یکیشون جان گریشام، رمان نویس مشهور، و باقی مشاهیر سحرخیز شامل ولفگانگ آمادوس، جورجیا اوکیف، فرانک لوید رایت، ارنست که به قول خودش در صبح زود هیچ کس نیست که مزاحمش شود و هوا خنک یا سرد است و وقتی شروع به نوشتن میکنی گرم میشی. هنرمند گفت بتوون هم سحرخیز بود. افراد بزرگ زمان زیادی رو در تنهایی صرف میکردن. تنهایی منظورم تنهاییه که میتونی قبل از بالا اومدن خورشید داشته باشی. قدرت، مهارت و ارتباط لازم برای انسان بهتر شدن رو در شما تقویت میکنه و به قول معروف رشد و تعالی نیازمند عزلت نشینیه. ببینید شما میتونید تمام روز توی این دنیا باشید، بیوقفه درباره 1001 موضوع بی اهمیت حرف بزنید، یا میتونید با به کار انداختن استعدادها، پالایش مهارتها و تبدیل شدن به عامل رشدی که دیگران روز هم تعالی میده دنیا رو دگرگون کنید، اما نمیتونید جفتش رو با هم انجام بدید. الدارالشافی، روانشناس دانشگاه، اصطلاح پهنای باند ادراکی رو برای شرح دادن این نکته استفاده کرد. ما هر روز صبح که از خواب بیدار میشیم ظرفیت ذهنی محدودی داریم و هر قدر توجهمون رو به عواملی مثل اخبار، پیامک، فضای مجازی، خانواده، کار، سلامتی و زندگی معنوی معطوف کنیم، بخشی از تمرکزمون رو روی هر یک از این فعالیت‌ها جا میذاریم. این بینش خیلی مهمیه که باید مد نظر قرار بدیم. تعجبی نداره که اغلب ما با رسیدن ظهر دیگه قادر به تمرکز موندن روی تکالیف مهم نیستیم. ما تمام پهنای باندمون رو استفاده کردیم. صوفی لوری، استاد دانشکده کسب و کار در دانشگاه مینسوتا، از تمرکزی که ما روی عوامل حواس پرتی و باقی انحرافات معطوف می‌کنیم با عنوان پسماند تمرکز یاد می‌کنه. اون کشف کرد که مردم زمانی که در طول روز مدام حواس خودشون رو با جابجا شدن روی تکالیف مختلف پرت میکنن، بهره‌وریشون کاهش پیدا میکنه، چرا که هر بار بخش ارزشمندی از تمرکزشون رو روی اهداف متعدد جا میذارن. راه حل دقیقاً این چیزیه که من پیشنهاد میدم. عوض این که مدام تغییر مسیر بدید، در هر مرحله فقط روی یک هدف ارزشمند کار کنید و این کار رو در یک محیط ساکت انجام بدید. آلبرت انیشتین این موضوع رو به زیبایی شرح داده. تنها کسانی که خودشان را با تمام قوا و روح وقف یک آرمان می کنند می توانند به درجه استادی برسند و به همین دلیل رسیدن به تعالی نیازمند تمام وجود فرد است. این یکی از حفاظت شده ترین رازهای جماعت خبره و تاریخ سازه. اونها پهنای باند تمرکزشون رو با چیزهای متعدد اشغال نمی کنند. اونها موهبت‌های خلاقانه‌شون رو با دنبال کردن هر عامل حواس پرت، زرق و برقدار و هر فرصت جذابی که سر راهشون قرار میگیره رقیق نمی‌کنن. نه در عوض انضباط شدید مورد نیاز برای انجام چند کار مشخص رو تمرین می‌کنن. البته در سطحی متعالی. همونطور که قبلا گفتم افراد بزرگ درک میکنن که تنها خلق یک شاهکار اصیل و ماندگار برای نسل‌ها خیلی هوشمندانه تر از هزاران پروژه است که هیچ نبوغی در خودش ندارن. و لطفاً
این رو هم به یاد داشته باشید زمانی رو که 95% مردم هدر میدن 5% مردم مثل گنج ازش استفاده میکنن. ساعت 5 صبح زمان حداقل حواس پرتی و نهایت شکوه انسانی و آرامشه. بنابراین از اهرم ساعت پیروزی به خوبی استفاده کنید. به این ترتیب جهش‌های کوانتومی رو در بهره‌وری و تعالی فردی تجربه می‌کنید. نمیخوام بیش از این وارد بحث عصب شناسی بشم که امروز صبح باهاتون مطرح کردم، چون یک سورپرایز عالی براتون برنامه ریزی کردم. اما یک مفهوم دیگه هست که دلم میخواد با شما در میون بذارم. عنوانش هست هایپوفرانتیله زودگذر. هنرمند در حالی که میخندید پرسید هایپو چی زودگذر؟ میلیاردر راه افتاد طرف درخت نخل بلندی که تنه قطورش سن زیادش را فریاد میزد. یک میز گرد و پهن چوبی آفتاب خورده زیر درخت قرار داشت. روی سطح این میز الگویی با دقت و ظرافت حک شده بود. اگر آن را می دیدید حسابی تحت تاثیر قرار می گرفتید و مسحور می شدید. دولتمند گلویی صاف کرد و مقداری چای لیمو نوشید. بعد از چند ثانیه شروع کرد به غرغره کردن چای. بله، غرغره. بعد توضیحاتش را ادامه داد. متفکرانه گفت وقتی شما صبح زود بیدار و تنهایید، از آشفتگی و هیاهو دورید و تمرکزتون به وسیله فناوری، جلسات و باقی نیروهای محدود کننده بهره‌وری هزار تکه نمیشه، بنابراین قشر پیشانی مغزتون که مسئولیت تفکر منطقی و همینطور نگرانی دائمی رو بر عهده داره برای مدت کوتاهی خاموش میشه. اطلاعات جالبیه، نه؟ این همون قسمت زودگذر از هایپوفرانتیله زودگذره. این اتفاق به صورت موقتی رخ میده. تحلیل های بلا انتقا، افکار نشتخوار شونده و بیش فکری استرسزا متوقف میشن. ذهنتون از تلاش برای حل کردن همه جانبه مسائل و نگرانی درباره مسائلی که احتمالاً هیچ وقت قرار نیست اتفاق بیفتن دست برمی‌داره. امواج مغزیتون از حالت بتای معمول به حالت آلفا و گاهی حتی به تتا تغییر فرکانس میدن. تنهایی، سکوت و سکون سپید دم باعث ترشح پیام رسانهای عصبی مثل دوپامین، سوخت امید بخشی که خیلی به ابر بهره‌ورها کمک میکنه و سروتونین مخدر لذتهای مغز میشه و شما به طور طبیعی و خودکار وارد فاز جریان میشید. آقای رایلی دست چپش را بر الگوی روی میز حرکت داد. محتوای الگو به شرح زیر بود. دولتمند با اشتیاق اضافه کرد فاز جریان همون نقطه اوج ذهنیه که تمام افراد استثنایی مثل ویولنست ها، چهره های ورزشی، آشپزهای نخبه، دانشمندان باهوش، کارآفرین های امپراتوری ساز و راهبران افسانه‌ای هین خلق بهترین محصولاتشون درش قرار می گیرن. وقتی شما به دور از مشغله ها موهبت آرامش صبح رو به خودتون هدیه می کنید، ظرفیت دائمی تمام انسان ها برای دسترسی به نقطه اوج نبوغ ناب فعال میشه. خبر عالی برای شما رفقا اینه که با انجام حرکات صحیح میتونید این حالت عملکرد عالی رو به عادت تبدیل کنید، طوری که به طور کاملا قابل پیش بینی خودش رو براتون ظاهر کنه. کارآفرین در حالی که یواشکی موبایلش رو توی جیب شلوارکش میگذاشت گفت هایپوفرانتیله زودگذر چه الگوی مفیدی.
هنرمند اعلام کرد اگر مردم این اطلاعات رو میدونستن کل دنیا دگرگون میشد. کارآفرین پیشنهاد داد باید این موضوعات رو توی مدرسه به بچه‌ها درس بدن. میلیاردر به قصد اعلام موافقت گفت کاملا درسته، اما یک بار دیگه باید اعتبار تمام این اطلاعات و متد شناسی متحول کننده ای رو که قراره به زودی بهتون آموزش بدم تا بتونید این اطلاعات قدرتمند رو به کار ببندید رو به آقای سخنران بدم. اون بزرگترین معلم من بوده و هست و بدون شک بهترین انسانیه که میشناسم. نبوغ بدون شرافت چندان من رو تحت تأثیر قرار نمیده. موفقیت غیر معمول بدون شفقت غیر معمول بی‌معناست و موافقم که اگر این اطلاعات به تمام افراد بشر آموزش داده میشد و اونها تعهد لازم رو برای به کار بستنش داشتند، کل دنیا پیشرفت میکرد، چون در اون صورت تک تک ما انسان‌ها قدرت نهفتمون رو تحت اختیار میگرفتیم و با اون زندگی میکردیم. در نتیجه نتایج خارق العاده‌ای رو رقم میزدیم و به سطح انسان‌های پرشکوه صعود میکردیم. شماره 3. تمرین تعالی شخصی. میلیاردر دو شاگردش را از روی ایوان مجلل و نمای دلپذیرش از اقیانوس به سمت جلوی خانه برد. یک اتومبیل شاسی بلند مشکی در ماشین رو زیر پرتوی آفتاب صبح می درخشید. کارآفرین پرسید کجا داریم میریم؟ میلیاردر گفت خب در ملاقات دراماتیکی که در سالن کنفرانس با هم داشتیم بهتون گفتم که اگر برای ملاقات با من به موریس بیاین با دلفین ها شنا خواهید کرد. پس الان قصد دارم به وعده‌ام عمل کنم. الان داریم به بخش غربی جزیره و دهکده ساحلی کوچکی به نام فیلکون فالک میریم. دو دوست جوان و خوشمشرب اونجا منتظرمونن. اونها در پیدا کردن محل دلفین ها مهارت دارن. آماده باشین چون قراره از این تجربه حسابی متحیر بشید. دوستان این تجربه رو هرگز فراموش نخواهید کرد. کمی بعد اتومبیل شاسی بلند از میان شهرک‌های کوچکی گذشت که مجموعه میلیاردر صنعتی را دوره کرده بود و وارد بزرگراهی شد که پیدا بود از نگهداری کاملی برخوردار است. میلیاردر همراه راننده جلو نشسته بود و از احوال فرزندانش، تجربیات خوب اخیرش و آرزوهایش برای آینده میپرسید. در طول سفر آقای رایلی از راننده سوالات متفکرانه میپرسید و بعد تکیه میداد و به دقت گوش میکرد. پیدا بود که شخصیتی ژرف و قلبی بزرگ دارد. با رسیدن اتومبیل به یک بندر زیبا با ساحل شنی، تعدادی کلبه سفید، یک رستوران جالب غذاهای دریایی و تعداد زیادی قایق قدیمی که روی آب مهار شده بودند، خرسی با غرور سرود صبحگاهیش را سر داد و منظره یک جفت رنگین کمان که دست کمی از معجزه نداشت روی صفحه با شکوه آسمان ظاهر شد. دو ماهیگیر جوان به رسم احوال پرسی میلیاردر را در آغوش گرفتند. بعد همگی راهی اقیانوس پهناور هند شدند و به جستجوی مدرسه‌ای از دلفین ها رفتند تا با آنها شنا و بازی کنند. ترانه استقامت یک زن، کار شگی، خواننده جامائیکایی، از اسپیکر ارزان قیمتی به گوش می رسید که سرسری با نوار چسب خاکستری به کناره قایق نصب شده بود. قطرات آب تحت تاثیر حرکت قایق موتوری روی صورت میلیاردر، کارآفرین و هنرمند می پاشید و باعث می شد زیرکی بخندند و روی باقی مانده آب این نیمه باران برقصند.
بعد از کمی تلاش دلفین ها را پیدا کردند که شادمانه در خلیج کوچکی محصور با صخره‌های بلند از آنهایی که در بزرگراه پسیفیک کالیفرنیا می‌بینید به شنا مشغول بودند. دلفین ها جوری از شنا در اقیانوس سر کیف بودند که حس می‌کردی 1000 تا از آنها در آن خلیج کوچک حضور دارند. اما تعدادشان فقط 11-12 تا بود. میلیاردر یک ماسک غواصی زد و به سرعت از روی سکوی واقع در پشت قایق وارد آب شد. هیجان زده گفت: بیایید رفقا، بزنید به آب. کارآفرین بعد از او وارد آب شد، در حالی که از چشمهایش شوق زندگی می‌بارید و ضربان قلبش به حدی بالا رفته بود که از دوران نوجوانی تجربه نکرده بود. تون و سطحی از طریق لوله غواصی نفس می‌کشید و نفسش صدای هوش هوش می‌داد. هنرمند هم بعد از آن دو با یک شیرجه شکمی از پشت قایق به آب زد. سه ماجراجو به راهنمایی یکی از ماهیگیرها که شلوارک موج سواری با طرح رنگارنگ استوایی و کفش لاستیکی ورزشی به پا داشت، در حالی که به نرمی زیر سطح آب شنا می‌کردند، شادمانه به بازی و حرکت با دلفین‌ها پرداختند. هر بار دلفین‌ها به قعر آب می رفتند، سه هم قطار سرخوش هم دنبالشان می رفتند. وقتی دلفین ها چرخ می زدند، اعضای باشگاه پنج صبحی ها هم همان کار را می کردند. این تجربه فقط حدود 15 دقیقه به طول انجامید، اما دست کمی از معجزه نداشت. هنرمند حین بیرون آمدن از آب و سوار شدن از روی سکوی کوچک کنار قایق، در حالی که نفس میزد گفت: باور کردنی نبود. کارآفرین هم گفت: یکی از جالبترین تجربیات تمام عمرم بود. خیلی زود میلیاردر هم به سطح آب آمد، در حالی که میخندیدید و هو میکشیدید. پسر عجب باحال بود. بعد از برگشت به اسکله، جلسه درس صبحگاهی روی ساحل نزدیک تلی سنگ که محلهایی از آنها برای کباب کردن ماهی استفاده می کردند از سر گرفته شد. جفت رنگین کمان همچنان بر پهنه آسمان خودنمایی می کرد. میلیاردر دستی به سمت آسمان بلند کرد. ناگهان 4 کبوتر سفید از ناکجا ظاهر شدند. بعد هم دسته‌ای پروانه صورتی و زرد از کنارشان گذشتند. دولتمند همانطور که بهشان خیره شده بود گفت: خوبه. بعد از چند سرفه جانانه که آنها هم انگار از ناکجا آمده بودند، به بخش سوم از الگوی 4 زمینه تمرکز تاریخ سازان اشاره کرد که در این روزه به خصوص به شاگردانش یاد میداد. عنوان این قسمت این بود: تمرین تعالی شخصی. هنرمند در حالی که از موهای بافتش آب میچکید و بازوهای قطور خالکوبی شده اش را انداخته بود دور شانه کارآفرین تا گرمش کند، پرسید: این بخش آموزش درباره چیه؟ کارآفرین داشت از سرما میلرزید. جواب سرراست میلیاردر این بود: تمرین دادن بهترین بخش‌های وجود شما. شعار سلحشورهای اسپارت که سخنران در همایش بهتون گفت خاطرتون هست؟ هر کس در تمرین بیشتر عرق بریزه در میدان نبرد خون کمتری ازش میره. خب، کیفیت تمرین صبحگاهی شما میزان عملکرد روزانه‌تون رو تعیین میکنه. نبردها در پرتو تمرین‌های سخت و اول صبح به پیروزی میرسن. یعنی زمانی که هیچ کس شاهد تلاشتون نیست، پیروزی قبل از قدم گذاشتن سلحشور به میدان نبرد تعیین میشه. پیروزی از آن کسیه که بیشتر از سایرین کسب آمادگی کرده. پرواضحه که اگر میخواید در زمینه تجارت، هنر، شطرنج،
طراحی، مکانیکی یا مدیریت به بهترین انسان در سطح جهانی تبدیل بشید، باید زمان زیادی رو صرف بالا بردن سطح مهارتتون کنید. همونطور که آندرس اریکسون روانشناس سرآمد دانشگاه فلوریدا طی تحقیق نوآورانه اش به ما یاد داده که هر هنرمند باید به طور خاص و به مدت 10 سال هر روز 2 ساعت و 44 دقیقه برای تمرین مهارت مورد نظرش وقت اختصاص بده، این حداقل تمرین قابل قبول برای بروز اولین نشانه های نبوغ در هر زمینه است. با این وجود عده کمی از ما به اهمیت صرف کردن حدود 10,000 ساعت تمرین برای تبدیل شدن به یک انسان بهتر فکر می کنند و به همین دلیله که عده معدودی از ما موفق به شکستن اون رمز میشن که البته وقتی بشکنه خود مقتدر درونمون و از پس اون خرد، خلاقیت، شهامت، عشق و آرامش درونی رو آزاد میکنه. تنها زمانی که خودمون رو بهبود ببخشیم زندگیمون بهبود پیدا میکنه. متوجه منظورم هستید؟ پیشنهاد من به شما اینه که باید برای رسیدن به تعالی شخصی هر روز تمرین کنید، درست همونطور که باید برای هر مهارتی که دلمون میخواد درش به سطوح جهانی برسیم خودمون رو وقف کنیم. ابعاد اصلی زندگی درونیتون رو مستحکم کنید، ضد گلوله کنید و خوراک بدید تا کیفیت زندگیتون ضرب در 100 بشه. هر کاری که در دنیای بیرونتون انجام میدید پیامد مطلق چیزیه که در درونتون اتفاق میفته و اینجا جاییه باید آماده سازی واقعی صبحگاهی رو انجام بدید و بعد از اون هر روز در حالی قدم به دنیای بیرون میذارید که افکار، حسها و بهره‌وریتون شما رو شکست ناپذیر میکنه. شما این موهبت رو به خودتون مدیونید. کارآفرین به آرامی گفت: من تا قبل از همایش سخنران اعتقاد چندانی به خودسازی نداشتم. هیچ وقت به نظرم واقعی نمی اومد. میلیاردر با لحنی محکم پرسید: تا به حال امتحانش کردی؟ منظورم اینه که به مدت طولانی و به صورت جدی تمرینش کردی؟ کبوتر دیگری از بالای سرشان پرواز کرد و وقتی دولتمند به خورشید نگاه کرد به نظر آمد که ابرها از هم باز شدند. کارآفرین اعتراف کرد: راستش نه، تا همین حالا، یعنی تا وقتی که به باشگاه 5 صبحی ها ملحق شدم. خیلی خوبه، پس بیاید ادامه بدیم. کلید مسئله اینجاست. در خلال ساعت پیروزی، یعنی از 5 تا 6 هر روز صبح، باید روی ارتقا دادن چیزی تمرکز کنید که سخنران ازش با عنوان 4 امپراتوری درونی یاد میکنه. این هوشمندانه ترین و گاهی دشوارترین کاریه که در تمام عمرتون انجام دادید. یعنی عمیقاً روی خودتون کار کردن و پرورش دادن 4 عرصه درونی و اصلی که الان یادتون میدم. در واقع کلید طلایی شما برای تحوله. البته کار راحتی نخواهد بود. لازمه که روی این موضوع تأکید کنم، اما ارزشش رو داره. کارآفرین پرسید: چرا؟ حالا دیگر بدنش از سرمای آب اقیانوس هند نمی لرزید، اما دست هنرمند هنوز دور شانه هایش بود. هنوز از موهای بافته هنرمند آب می چکید و خروس همچنان می خواند. چون ابتدا باید امپراتوری های درون در حد تعالی ساخته بشن تا شما بتونید امپراتوری های بیرونی رو ببینید و ثروت شما همیشه متناسب با بیباکیتون خواهد بود. این بینش قدرتمندی رفقا. میزان اثرگذاری شما روی دنیا دقیقاً انعکاس شکوه، اصالت، زنده‌دلی و درخششیه که از درون
بهش دسترسی پیدا کردید. در این دوران سطحی نگری که انسان‌ها مثل ماشین‌های مصنوعی زندگی می‌کنند، افراد معدودی این حقیقت واجب زندگی رو به یاد دارند. نمای بیرونی همیشه نمای درونی رو ابراز می‌کنه، بدون اینکه بازتابش رو در درونمون ببینیم. حقیقت بهره‌وری، کامیابی، عملکرد و اثرگذاری شما روی این سیاره همیشه انعکاسی معنویه از آنچه در درون شما در جریانه. به طور مثال اگر شما به توانایی خودتون برای محقق کردن بلند پروازی هاتون ایمان داشته باشید، هرگز بهشون دست پیدا نخواهید کرد. اگر شما خودتون رو لایق وفور ثروت ندونید، هرگز آنچه برای رسیدن به اون لازمه رو انجام نخواهید داد و اگر انگیزه شما برای سرمایه سازی نبوغتون ضعیف، آتش اشتیاقتون برای تمرین کردن کم شعله و بنیتون برای بهینه سازی کم باشه، پرواضحه که هرگز به فضای تعالی آشکار پرواز نخواهید کرد و بر اون قلمرو چیره نخواهید شد. دنیای بیرونی همیشه نمودی از دنیای درونی ماست و برای تجربه کردن امپراتوری ها در دنیای بیرونیتون ابتدا باید امپراتوری های درونی رو خلق کنید. جرعه‌ای از مایع سبز رنگی نوشید که یکی از ماهیگیرها حین پیاده شدن از قایق موتوری به او داده بود. اگر از نزدیک به نوشته روی بطری نگاه می کردید، این جمله از ماهاتما گاندی را می خواندید: تنها شیاطین موجود در دنیا شیاطین ساکن در قلب‌های مایند. آنجا همان جایی است که باید با آنها جنگید. آقای رایلی ادامه داد: هرچه شما قدرت ذاتی درونتون رو تقویت کنید، کم کم شروع می کنید به دیدن یک واقعیت جایگزین که از فرصتهای زیبا و امکانات تجملاتی سرشاره. شما در جهانی پر از شگفتی زندگی خواهید کرد که توده مردم حتی نمیتونن تصورش رو بکنن، چون چشمهاشون با شک، ناباروری و ترس کور شده. بازی عظمت یک بازی درونیه. میلیاردر اینها را گفت و یک الگوی یادگیری دیگر رو روی شنها رسم کرد. بسیار خوب، حالا بیایید روی این 4 چوب‌ها دقیق تر بشیم تا شما رفقا از جنبه‌های زندگی درونیتون که باید در ساعات پیروزی روی بهبودشون کار کنید به یک آگاهی سطح بالا و فوق واضح برسید. به زودی همزمان با آموزش فرمول 20-20-20 برنامه کامل صبحگاهی رو بهتون یاد خواهم داد، اما فعلا فقط همینقدر بدونید که 4 امپراتور درونی وجود داره که قبل از بالا اومدن خورشید باید تمرین بدید، پرورش بدید و به تکرارشون کار کنید. 4 چوب ذهنی، قلبی، سلامتی و روحی. این 4 عرصه شخصی در کنار هم زیربنای قدرت ذاتی حقیقی رو تشکیل میدن که در درون تمام ابنای بشر نهفته است. اغلب ما به واسطه دنبال کردن چیزهایی که در بیرون از وجود خودمون قرار دارند، این نیروی قدرتمند رو از دست داده ایم و از اعتبار ساقط کردیم. اما هممون این ظرفیت ژرف و ممتاز رو در درون خودمون داریم و بهترین زمان برای بهینه سازی این 4 امپراتوری درونی از ساعت 5 تا 6 صبح. این خاصترین زمان کل روزه. کنترل صبحت رو در دست بگیر تا زندگیت رو ارتقا بدی. کارآفرین پرسید: اوه، راستی سوال، اگر من فقط 5 روز در هفته این برنامه رو اجرا کنم و آخر هفته رو به خودم استراحت بدم چی؟ این روش 5 صبح چقدر محدودیت داره؟
یک سگ پیر آهسته از آنجا رد شد و ترانه اوچی اثر زوکر، اسطوره موسیقی ایتالیا، از یکی از رستوران‌های غذای دریایی شنیده می‌شد. احتمالاً این منظره کاملاً به نظرتان عجیب میاد، ولی خب دقیقاً به همین ترتیب بود. زندگی خودته. هر کاری که برات مناسب تره و باهاش احساس راحتی میکنی انجام بده. من فقط دارم اطلاعاتی رو که سخنران در اختیارم قرار داد با شما در میون میذارم. این اطلاعات باعث شد من ثروتم رو به دست بیارم و کمکم کرد شادی و آرامش مستمر رو به حد کمال داشته باشم. واقعا این اطلاعات به من آزادی فردی رو هدیه داد، اون رو به هر طریق که با ارزش‌ها، آمال و سبک زندگیتون سازگاره اجرا کنید. ولی همیشه به خاطر داشته باشید تعهد پاره وقت همیشه نتایج پاره وقت به دنبال خواهد داشت. میلیاردر این را گفت و برگشت و مگسی را در هوا با دست گرفت. کارآفرین پرسید: میشه لطفاً بیشتر درباره 4 امپراتوری درونی توضیح بدید؟ این قسمتی که دارید یادمون میدید واقعاً کمکم میکنه که در مبارزه‌ام با اون سرمایه گذارها قوی تر بشم و امید شادی و اعتماد به نفسم رو از نو به دست بیارم. من این موضوع رو بهتون نگفتم، اما ظرف این چند روزی که با شما آشنا شدم خیلی از چیزهایی رو که شما با سخاوت تمام بهمون یاد دادید به کار بستم. مطمئنم که خودتون دیدید که در ابتدا برای پذیرش فلسفه های سخنران مقاومت داشتم. میدونید واقعا دلم نمیخواست توی اون سمینار شرکت کنم، اما حداقل ذهنم به روی آموزه های ایشون و شما باز بود. واقعا باز بود. میدونید من عاشق زندگیم و حالا برنامه دارم خیلی زیاد عمر کنم. هنرمند در حالی که صدف قلبی شکل را از روی شنها برمی داشت و به آرامی کف دست کارآفرین قرار داد گفت: چه خوب. کارآفرین صدف را توی مشتش نگه داشت و دستش را روی سینه‌اش فشرد. بعد ادامه داد: من همین حالاش هم متوجه تغییرات قابل توجهی در خودم شدم. حالا که ساعت 5 صبح بیدار میشم تمرکزم بالاتر رفته، استرسم کمتر شده، اعتماد به نفس بیشتری دارم و سطح انرژی بیشتری در خودم احساس میکنم. چشمانداز وسیعی از تمام جنبه‌های زندگیم مقابل خودم میبینم. بیشتر بابت چیزهای مثبت زندگیم شاکرم. کمتر بابت حمله‌ای که به شرکتم شده نگرانم و هیجان بیشتری برای آینده‌ام دارم. ببینید اون سرمایه گذارها آدم‌های بدی‌اند و هنوز آمادگی سرشاخ شدن باهاشون رو ندارم. البته این کار رو خواهم کرد، اما ترسی که درباره موضوع داشتم و حس سیاه ناامیدیم در مورد اون قضیه به کل محو شد. در پایان از شما دوستان عزیزم میخواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. برای انرژی بیشتر ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر سابسکرایب. تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.